که ویلی او اوس بالا خیر بیا کیوریانی شروع کنم اوس په اهمیت پوه شوي ببینین دا می دیتابیس صحیح است به خاطر امی نمره صحیح است تو چیز جور میشه آی دی نیم تست A صحیح است تست B شما کویز 1 کویز 2 صحیح است تست C صحیح است نمبر آیدی چی آیدی اتو نمبر صحیح است اگر इसे कि अमी आइटू नंबर उसमें कर में इधर क्लोज को इधर बना मिची टेबल पेश मची इंतखाब में करम नो इधर यस करम यस के करिए खुद ब खुद आईडी दा मसल सही है एक सही है बहुत जमीन अगर द टेबल एंट्री में कनी वक्त की डेटाबेस फाइनल में टेबल में बल सारे नफर ची में कनी बन में कनी सही है مثلا दैट इज एक बीबी खो ما आलिमा में कुजा में सही है दैट फॉर्म विजार्ड इधर इधर नेक्स्ट क्लिक में करो इधर फिनिश ये चीज़ा इधर ما डिलीट में करूँ सही अगर इधर इंतखाब करें खूब ऐसे इनके मां इधर लेबल इधर कश के मुश्तक को काबल बखातर काबल इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्यूटर सेंटर स्टूडेंट चीज़ मुश्तक स्टूडेंट डेटा बेस फॉर सर्चिंग इधर मैं इंतखाब में करूँ इधर बुलेट को इधर कलर में तमें इधर मोबाइल और इधर साइज इधर कैश साइज और इधर डिज़ाइन बाज़ामी इधर अगर कलर में करिए मुझे पे सही इधर इंतखाब को शिफ्ट शिफ्ट कलान में از این خورد میشه اگر ایره کلان میکردی ایره انتخاب کن टेबल इंतखाब ना कोई कलाम में से आओ रुकी सा जैसे एक कलाम से बाज़ा मुझे भी ये साइज का हाँ साइज रिपोर्ट और रुकी कौन से बात शुमा खाली तंजोर करने से ये काम ज़रा चीज़ में करो دوازده خو بیخی خورده اینجا ما 13 میکنم سه دیگه هم کلان شد باید دیره ما انتخاب نمیکنم چند بود؟ 11 بود نه؟ خب ببینید تایید ایره ما کمزر بولد میکنم سیاه سیاه اگر میخواین که ارنج کنه نه سیاه ایره ما همینجا ما میگم ایره ارنج کن بس صحیح شد ارنج است اگر ایره کلیک میکنم ارنج خب ببینید علمه میں سیاه ای چی هستی؟ دامه صحیح ای چی بود؟ خب علمه میں همینجا به کلیک کن سیاه ایره رایت کلیک میکنم کنجا سپیس میز سیاه باز فامیل ایره باز خودتان کار کنید صحیح است یک صحیح چیز بدین صحیح خب ما اوره اوسو میکنم ناک وقت ضایع میکنه همینجا بیا ایره کش کن بالا صحیح است صحیح است ببینید اینجا علمه میں صحیح است ایره کش میکنم صحیح است این فوتر است خب اگر ما این فوتر را پایین کنم ایره پایین کنم صحیح است این فوتر صحیح است اگر ما به پس همینجا به بالای میکلیک میکنیم بوتن است پس همینجا به بالای میکلیک صحیح است خب اینجا ایره ما ایت میکنم صحیح است ده اینجا هم کار کردم میتونی صحیح که ایره کش کن باز مفاصله نمیگیره صحیح ایره کش میکنم
حالی من چرا میگیرم تکست باکس چرا تکست باکس بگین صحیح مساوی چی تست اگر رسیده تست ا صحیح تست چی تست اعلی اینجا تست ا جمع همراه چی تست چی تست بی صحیح و همراه چی تست سی صحیح است این انتر کن صحیح است این توتال مارک شده نشده صحیح است خب این خود توتال مارک صحیح است باز هم اینجا اوریج چی اوریج خب چی میکنین خب توتال مارکس اینجا کجاست تست من میگم مساوی کو شروع تکست تکست بوکس چند دو صحیح تقسیم چند صحیح است بازم اینجا ایرا کش مساوی آی اف کو شروع اگر چی تکست چند است تکست 4 چی باشه از 90 کلان باشه او را چی کو پاس کو ساده سیمپل فعل آفرین صحیح است صحیح است حالا من کلیک و ظالمان این تکست بوکس 12 است و ما گفتیم 2 است این تکست بوکس 14 است و ما گفتیم چی است صحیح صحیح که خب همینجا بیا تکست چند است تکست 12 چند است تکست بوکس چند 14 صحیح نفهمیدید باز همینجا بیا کم ده 16 کامیاب ده کنه 16 خیرانه یقه ده چه پکر و ساقیت هم شرط جوڑه واضح ایره اوسو کو ڈیلیٹ ایره ڈیلیٹ کو اینجا بیا ایره انتخاب ایره من انتخاب میکنم صحیح بولید ایره قرار میتم ایره این طرف کو صحیح و من جوام چی را لیبل این لیبل است اینجا نمشته کو چی نمشته میکنم آفر توتال مارکس نمشته کو صحیح ایره قرار میتم هوم بولید صحیح و این رقم در کلام صحیح واضی کاپی میگیرم این کاپی و این پیست ایرم پیست صحیح این کم در کش صحیح ایرم صحیح اینجا نمشته میکنم چی اوریج مارکس نمشته میکنم و چی ریزلت نمشته صحیح است همینجا بیا ایرم باز صحیح است بازه صحیح است رایت کلیک کو پراپرتیز صحیح است ایرا چی میکنم یس و وقتی که چی میشه همینجا بیا دو کماند دارد مکزیمایز صحیح است کلیک و اینجا مهم صحیح است چی را ایرا نو کو خیلی پروانه همینجا من ایرم چی میکنم نو باز کل چیزا ما شما ایرم میخوانیم نو صحیح و همینجا بیا بالا بٹن صحیح است ای باز شما بطن جور کنیم با دیگر ریکارد مشکل بسته